احتمالا شما هم فکر میکنید که شب یلدا فقط شبی هست که خانواده‌ها کنار هم جمع میشن و میوه و شیرینی میخورن و طولانی ترین شب سال رو جشن میگیرن. اما شب یلدا فراتر از اون چیزی هست که تا حالا در مورد شنیدید. در این ویدیو میخواهیم در مورد باستانی ترین شب سال یعنی شب یلدا یا شب چله صحبت کنیم و ببینیم این شب باستانی ریشه در چی داره و چرا شب یلدا برای ما ایرانی ها و حتی بسیاری از کشورهای دیگه از جمله افغانستان، تاجیکستان و ترکیه و سایر کشورها اهمیت زیادی داره و بعد ببینیم چه شباهتی بین شب یلدا و جشن کریسمس وجود داره. برای درک بهتر این موضوع از منابع مختلفی استفاده شده که مهمترینشون عبارتند از کتاب گاهشماری و جشن‌های ایران باستان، کتاب تذکره دانشمندان آذربایجان، کتاب برهان قاطع، کتاب دین و فرهنگ ایرانی پیش از عصر زرتشت و کتاب اوستا و کتاب مقدس است. قابل ذکر این که مطالب گفته شده در این ویدیو بدون دخل و تصرف بیان شده و همه بر اساس منابع گفته شده هستش. پیشنهاد میکنیم که حتما منابعی که در کپشن هستش هم ملاحظه بفرمایید. همونطور که میدونید شب یلدا از غروب آفتاب 30 آذر ماه یعنی آخرین روز پاییز شروع میشه و تا طلوع آفتاب اولین روز دی ماه یعنی نخستین روز زمستان ادامه داره. در دوران باستان و در فلات ایران مهرپرستی یا آیین مهر آیینی بود که بر پایه پرستش میترا یا مهر که ایزد جنگاوری و پاکی بود قبل از آیین زرتشت در بین مردم ایران به عنوان الگوی دینی و اجتماعی پیروان زیادی داشت. در کتاب آیین میترا در مورد ویژگی‌های آیین مهرپرستی گفته شده راستگویی و باقی موندن در پیمانی که بسته شده از اهمیت بسیار بالایی برخوردار بوده و برای نشان دادن رسیدن به این درجه بعد از گذراندن آموزش‌های مختلف باید از آزمایش‌های بسیار دشواری سربلند بیرون می‌آمدند و از 7 مرحله می‌گذشتند تا به پاکی برسند. این 7 مرحله شامل مرحله اول کلاغ که منسوب به سیاره تیر هست، مرحله دوم همسر منسوب به سیاره ناهید، مرحله سوم سرباز منسوب به سیاره بهرام، مرحله چهارم شیر منسوب به سیاره هرمز، مرحله پنجم پارسا منسوب به ماه، مرحله ششم پیک خورشید منسوب به مهر پیما و مرحله هفتم پیر مرشد منسوب به سیاره کیوان است. هفت خان رستم که در شاهنامه فردوسی ذکر شده برگرفته از همین 7 مرحله آیین مهرپرستی است. در باور مهرپرستی میترا یا همان مهر در طولانی ترین شب سال که همان اول زمستان هستش از دل سنگی درون غاری به دنیا میاد. در هنگام تولد تنها یک کلاه بر سر داره و شمشیر و تیر و کمانی در دستش. همچنین پیروان میترا معتقد بودند که تولد میترا از فروغ ناشی از برخورد دو سنگ یا ستاره به یکدیگر در آسمان اتفاق میفته و میترا به هنگام تولد در یک دست کره‌ای داره و در دست دیگرش دایره بروج قرار داره. بر این اساس مردم دوران باستان و از جمله اقوام آریایی از هند و ایرانی و یا هند و اروپایی با رصد کردن ستاره ها و ماه در آسمان فهمیدن که کوتاه‌ترین روز آخرین روز پاییز و شب اول زمستان طولانی ترین شب سال هست و بعد از اون روزها به تدریج بلندتر و شبها کوتاه‌تر میشن. به همین خاطر طولانی ترین شب سال رو شب زایش خورشید یا زایش مهر گفتن و به همین مناسبت آغاز سال جدید رو از اول زمستان جشن میگرفتند و معتقد بودند که میترا یا همان مهر دوباره در طولانی ترین شب سال یعنی شب مهر یا همون شب یلدا به دنیا برمیگرده و ساعات روز رو طولانی میکنه و در نتیجه برتری خورشید بر تاریکی پدیدار میشه و باعث نجات مردم خواهد شد.
بعد از حمله اسکندر مقدونی به ایران در حدود 300 سال قبل از میلاد مسیح، سپاه اروپایی اسکندر مقدونی با آیین مهرپرستی یا میترا آشنا میشه و بعد از بازگشت به اروپا آیین میترائیسم در سراسر اروپا پیروان زیادی پیدا میکنه و به سرعت به عنوان آیین رسمی شناخته میشه، طوری که فرانس کومون محقق و تاریخدان بلژیکی در ابتدای قرن 20 میلادی بعد از پژوهش‌های زیادی به این نتیجه رسید که آیین میترائیسم برگرفته از سرزمین پارس یعنی ایران بوده و از طریق برخی از مغول‌های ساکن آسیای صغیر وارد اروپا شده. بر اساس کتب تاریخی رومیان باستان هر ساله در روز 17 دسامبر یعنی 26 آذر ماه در جشنی به نام ساتورنالیا به سیاره ساتورن یا همان سیاره کیوان احترام می‌گذاشتند و تا 7 روز یعنی دومین روز زمستان جشن می‌گرفتند. احترام به سیاره کیوان و عدد 7 برگرفته از همان 7 مرحله آیین مهرپرستی ایرانی بوده که در جوامع اروپایی روم مقدس شمرده میشد. بعد از ظهور آیین زرتشتی که به گمان برخی برگرفته از آیین مهرپرستی بوده، طبق آموزه‌های زرتشت در اوستا سال با فصل سرد شروع میشد و این شب به معنی بشارت پیروزی اورمزد بر اهریمن و یا پیروزی روشنی بر تاریکی جشن گرفته میشد. در آیین زرتشتی واژه دی به معنی آفریدن و آفریدگار هست و به نخستین روز دی ماه اورمزد گفته می شده و به معنی خداوند است. به همین خاطر ایرانیان باستان اولین روز زمستان در دی ماه را با نام دیگان جشن می گرفتند. ببری من است آن مایه ناز یارب تو کلید صبح و در چاه انداز ای روشنی صبح به مشرق برگرد ای ظلمت شب با من بیچاره بساز امشب شب مهتاب حبیبم. بر اساس یافته‌های باستانشناسی شب یلدا از 2500 سال پیش یعنی از زمان پادشاهی داریوش اول هخامنشی در تقویم رسمی ایرانیان باستان وجود داشته، طوری که ایرانیان باستان بر این عقیده بودند که نور و روشنایی و تابش خورشید نماد نیکی و راستی بوده و با تاریکی و ظلمت شب در نبر و کشمکش هستش. در کتاب برهان قاطع در مورد شب یلدا این چنین گفته شده: یلدا شب اول زمستان و شب آخر پاییز است که اول جدی و آخر قوس می باشد و آن درازترین شب هاست در تمام سال و در آن شب و یا نزدیک به آن شب آفتاب به برج جدی تحویل می کند و گویند آن شب به غایت شوم و نامبارک می باشد و بعضی گفتند شب یلدا 11 جدی است. ابو ریحان بیرونی در کتاب قانون مسعودی گفته اولین روز از دی ماه را خرم روز یا خور روز می نامند. خور روز یعنی روز خورشید، روز تولد خورشید که شکست ناپذیر است. این روز منتسب به اهورامزدا است و یکی از روزهای چارگانه جشنهای دیگان یعنی همنام شدن روز و ماه هستش. تأثیر خورشید یا مهر در زندگی مردم و حتی حکومت‌ها در طول تاریخ ایران قابل مشاهده است، طوری که در نقوش بازمانده از دوران ساسانی بسیار قابل توجه هستش. در نقش رستم شیراز ناهید تاج پادشاهی رو به شاه عطا میکنه و در طاق بستان کرمانشاه میترا شاهد اعطای فر ایزدی از طرف اهورامزدا به اردشیر اول هستش. بنابر یک سنت دیرین در آیین مهرپرستی در روز اول دی ماه تعطیلی عمومی بود و مردم به استراحت می پرداختند و شاهان ایرانی تاج و تخت خودشونو بر زمین می گذاشتند و با لباسی سفید به صحرا می رفتند و بر فرشی سفید می نشستند. رئیس و مرعوس، پادشاه و مردم عامی در این ایام همگی یکسان بودند و هیچ تفاوتی بین اینها وجود نداشت. در این روز ایرانیان از کار دست می‌کشیدند چون که نمی‌خواستند مرتکب کار بدی بشن، چرا که در آیین مهرپرستی ارتکاب هر کار بد حتی کوچک در زمان تولد خورشید
گناهی بسیار بزرگ محسوب میشد. در این روز کاشتن درخت سرو به عنوان نماد جاودانگی از دوران کهن در حوزه تمدنی ایران مورد احترام بوده و هنوز هم در بسیاری از مناطق آسیای میانه و از جمله خراسان بزرگ درخت سرو رو احترام میذارن و به اون پارچه و نخ گره میزنن و حتی در بعضی از مناطق به اون قفل میزنن تا گرهگشای مشکلاتشون باشه. در سنگنگاره‌های تخت جمشید اشکال درخت سرو در چندین مکان حکاکی شده که بسیار قابل تأمل و بیانگر احترام ایرانیان به درخت سرو هستش. در حدود بیش از 2000 سال قبل 3 نفر از موغهای زرتشتی بر اساس وعده اوستا که روزی زرتشت دوباره برمیگرده و از نو متولد خواهد شد و طبق محاسبات صور فلکی و دنبال کردن ستارگان آسمان به این نتیجه رسیدند که میترا یا زرتشت در سرزمین‌های غربی متولد خواهد شد. این 3 نفر همچنین با مطالعه کتاب مقدس یهودیان پی بردند که یهودیان هم منتظر شخصی هستند که در کتاب مقدس به اونها وعده داده شده. در کتاب مقدس یهودیان در عهد عتیق و در کتاب اشعیا نبی اومده بنابراین خداوند به شما نشانه‌های خواهد داد. اینک باکره آبستن شده، پسری خواهد زاد و او را امانوئیل نام خواهد نهاد. و در بخش دیگر از زبان اشعیا نبی گفته شده زیرا فرزندی برای ما به دنیا آمده، پسری به ما بخشیده شده، او بر ما سلطنت خواهد کرد. نام او عجیب، مشیر، خدای قدیر، پدر جاودانی و سرور سلامتی خواهد بود. خداوند می‌فرماید ای بیت لحم، هرچند که در یهودا روستای کوچکی بیش نیستی، با وجود این از تو کسی برای من ظهور خواهد کرد که از ازل بوده است و او قوم من اسرائیل را رهبری خواهد نمود. این 3 موغ زرتشتی با بررسی وعده ظهور مهر یا میترا از آیین مهرپرستی و زرتشت از آیین زرتشتی و امانوئیل از آیین یهودی و مشاهده حرکت ستاره‌ای به سمت غرب و سایر دلایل به این نتیجه رسیدند که در طولانی ترین شب سال یعنی خرم روز یا شب یلدا در سرزمین کنعان و در بیت لحم کودکی متولد خواهد شد که بر دنیا سلطنت خواهد کرد. به همین خاطر بار سفر بستند و با هدایای گرانبها به دنبال این ستاره به سمت غرب یعنی سرزمین کنعان حرکت کردند. در انجیل متی در مورد این 3 موغ زرتشتی اینطور گفته شده: چون عیسی در دوران هیرودیس پادشاه در بیت لحم یهودیه به دنیا آمد، چند موغ از مشرق زمین به اورشلیم آمدند و پرسیدند کجاست آن مولود که پادشاه یهود است؟ زیرا ستاره او را در مشرق دیده ایم و برای پرستش او آمده ایم. چون این خبر به گوش هیرودیس پادشاه رسید، او و تمامی اورشلیم با وی مضطرب شدند. پس او همه سران کاهنان و علمای دین قوم را فرا خواند و از آنها پرسید مسیح کجا باید زاده شود؟ پاسخ دادند در بیت لحم یهودیه، زیرا نبی در این باره چنین نوشته است: ای بیت لحم که در سرزمین یهودایی، تو در میان فرمانروایان یهودا به هیچ روی کمترین نیستی، زیرا از تو فرمانروایی ظهور خواهد کرد که قوم من اسرائیل را شبانی خواهد نمود. پس هیرودیس موغان را در نهان نزد خود فرا خواند و زمان دقیق ظهور ستاره را از ایشان جویا شد. سپس آنان را به بیت لحم روانه کرد. بدیشان گفت بروید و درباره آن کودک به دقت تحقیق کنید. چون او را یافتید مرا آگاه سازید تا من نیز آمده سجده اش کنم. ایشان پس از شنیدن سخنان پادشاه روانه شدند و آنها ستاره‌ای که در مشرق دیده بودند پیشا پیش آنها میرفت تا سرانجام بر فراز مکانی که کودک بود باز ایستاد. ایشان با دیدن ستاره بی نهایت شاد شدند. چون به خانه در آمدند و کودک را با مادرش مریم دیدند، روی بر زمین نهاده آن کودک را پرستش نمودند. سپس صندوقچه های خود را گشودند و هدیه هایی از طلا و کندر و مر به وی پیشکش کردند و چون در خواب هشدار یافتند که نزد هیرودیس باز نگردند، از راهی دیگر رهسپار دیار خود شدند. بر اساس آنچه که گفته شد
در طول تاریخ از دوران باستان و بر اساس باور آیین‌های مهرپرستی و میترائیسم و زرتشتی با تمام شدن طولانی ترین شب سال منتظر تولد یک منجی بودند و از اونجا که در آیین یهودی وعده اومدن امانوئیل داده شده بود، تقارن تولد عیسی مسیح در این شب اهمیت شب یلدا رو هم از نظر طبیعی و هم از نظر اعتقادات دینی بسیار مورد توجه قرار داد، طوری که در قرن چهارم میلادی و در زمان فرمانروایی کنستانتین در روم با رسمیت شناخته شدن مسیحیت در اروپا روز 25 دسامبر یعنی چهارمین روز زمستان رو به عنوان روز تولد عیسی مسیح جشن گرفتند. نکته قابل ذکر این که از اونجایی که رومی ها از تقویم یولیانی در محاسبات خودشون استفاده می‌کردند، روز انقلاب زمستانی به جای 21 یا 22 دسامبر حدوداً در 25 دسامبر یعنی چهارمین روز زمستان قرار می گرفت. یعنی رومی ها زمستان را 4 روز دیرتر از ایرانی ها شروع می کردن. بعد از تولد عیسی مسیح کلمه یلدا که به معنی میلاد هست از زبان سریانی گرفته شد. نکته مهم این که زبان سریانی در قرون اول میلادی به عنوان زبان مقدس مسیحیت در بخش‌های وسیع از خاور نزدیک و منطقه آناتولی و سرزمین‌های ایران، ترکیه، عراق، سوریه، اسرائیل فعلی، ارمنستان و لبنان استفاده می‌شده. برخی از محققان معتقدند که بسیاری از نمادها و مراسم و جشن‌های پیش از مسیحیت به خصوص کریسمس از آیین‌های میترائیسم رومی بوده و کریسمس به عنوان آمیزه‌های از جشن‌های ساتورنالیا و زایش میترا در روم باستان با رسمی شدن آیین مسیحیت به عنوان زادروز رسمی مسیح در نظر گرفته شده. علامه محمد قزوینی در یادداشت‌های خودش در کتاب برهان قاطع این چنین گفته: یلدا لغت سریانی است و در آن لسان همان کلمه میلاد عربی است که عبارت از زمان ولادت عیسی یا مهر است. محمد علی تربیت در کتاب تذکره دانشمندان آذربایجان نوشته یلدا کلمه سریانی است به معنی میلاد عربی، چون شب یلدا با میلاد مسیح تطبیق می کرده است از این رو بدین نام نامیده شده. دکتر محمد معین در کتاب فرهنگ فارسی در مورد کلمه یلدا گفته درازترین شب سال شب اول برج جدی یا شب چله بزرگ زمستان است. این کلمه در سریانی به معنی میلاد است، چون شب یلدا را با میلاد عیسی مسیح تطبیق می‌کردند از این رو بدین نام نامیده شده. در سفره شب یلدا وجود انواع میوه‌ها و شیرینی‌ها و خوراکی‌ها و خشکبارهایی مثل برگ هلو و زردآلو و انواع نوشیدنی‌ها از جمله شراب قرمز و به خصوص آماده کردن آجیل مشکل گشا نشان از برکت خانه‌ها بود. سعید نفیسی تاریخ‌نگار و استاد ادبیات فارسی ریشه آجیل مشکل گشا را برگرفته از یک داستان افسانه‌ای میدونه که در اون پیرمرد خارکنی با 3 دختر خودش در فقر زندگی میکرد. روزی پیرمرد در بیابان بر روزگار و احوال خودش چند قطره اشک میریزه و در این هنگام خضر نبی به دیدار اون میاد و به اون آداب تهیه آجیل مشکل گشا رو یاد میده و میگه هر ماه این آجیل رو درست کن و به نیازمندان اطراف خودت بده. پیرمرد خارکن به این دستور عمل میکنه تا روزی در بیابان 2 گوهر شبچراغ درخشان رو پیدا میکنه و بعد از فروش اونها ثروت عظیمی به دست میاره و برای خودش و دختراش قصر بزرگی میسازه. دختر پادشاه با دختران پیرمرد دوست میشه. یک روز که برای شنا به رودخانه رفته بودن، دختر پادشاه گردنبند مروارید خودشو در کنار آب رها میکنه و کلاغی گردنبند او رو با خود بر میداره و میبره و دختر پادشاه به دختران پیرمرد اتهام دزدی میزنه. دختران پیرمرد زندانی میشن و پادشاه تمام اموال اونها رو مصادره میکنه. بعد از مدتی خضر دوباره به دیدار پیرمرد غمگین میاد و میگه علت بدبختی تو این هست که آجیل مشکل گشا رو فراموش کردی. پیرمرد ادای این نذر رو از سر میگیره و یک روز کلاغ گردنبند مروارید رو نزد دختر پادشاه برمیگردونه و او میفهمه که تهمتش به دختران پیرمرد درست نبوده.
پس دختران پیرمرد رو آزاد میکنه و اموالشون هم به اونها برمیگردونه. پیرمرد تا زنده بود رسم آجیل مشکل گشا رو فراموش نکرد و پس از اون همه دخترانش این نذر رو ادا کردند و تا به امروز هم مردم در شب یلدا و نوروز از آجیل مشکل گشا استفاده میکنند. اهمیت شب یلدا به حدی است که اغلب شعرای فارسی زبان در اشعار خودشون به شب یلدا اشاره کردند که میشه به حافظ، سعدی، سنایی، سهراب سپهری و بسیاری دیگر از شعرا اشاره کرد. در روز 9 آذر ماه 1401 در جریان 17مین نشست کمیته بین الدول یونسکو برای پاسداری از میراث فرهنگی ناملموس در کشور مراکش مراسم شب یلدا یا شب چله به عنوان میراث مشترک دو کشور ایران و افغانستان به ثبت جهانی رسید. از اینکه این ویدیو رو مشاهده کردین از شما تشکر میکنیم.